سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. توی این ویدیو میخوام بهتون 25 تا ترفند مخفی از گوشی سامسونگ رو یاد بدم که شرط میبندم خیلیاشون نمیدونی و مطمئنم از دیدنشون لذت میبری. پس حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. خیلی از دوستان توی کامنت از من خواسته بودن راجع به ترفندهای گوشی‌های سامسونگ یه ویدیویی درست کنم و این ویدیو مخصوص گوشی‌های سامسونگ و سامسونگ بازاست. برای تهیه این ویدیو من واقعا خیلی زحمت کشیدم، پس حتما سعی کن و لایکش کنی و خیلی سریع بریم استارت کارو با هم دیگه بزنیم. روی فون میریم و در قسمت کانتکت روی هر فردی که کلیک کنیم روی این آیتممون میزنیم و اینجا میتونیم یه عکس پروفایلی براش ست کنیم. میتونیم از این قسمت یه عکس معمولی براش انتخاب کنیم. مثلا من یکی از عکس‌های خودم رو میذارم، یا اینکه میتونیم یه گیفی اگه داریم به جای این عکسمون قرار بدیم تا وقتی اون طرف مقابل زنگ میزنه برامون این گیف رو نشون بده. و حالا هر وقت اون شخص مورد نظر با شما تماس بگیره به جای عکس یه گیف متحرک به شما نشون میده. و شما میتونید عکس پروفایل خودتون هم به صورت یه گیف متحرک انتخاب کنید. اینجا یه ترفند مخفی دیگه هم داریم که به راحتی میتونید این کار رو انجام بدین و بعد از اینکه عکس پروفایلتون رو ست کردین کافیه گزینه پروفایل پیکچر شیرینگ رو روشن کنین و بعدش روی گزینه ریفرش کانتکت لیست کلیک کنین. من اینجوری اگه گزینه پروفایل پیکچر شیرینگ هم روشن کرده باشن عکس شما رو توی تلفن دوستاتون نشون میده. و یه نکته جالب اینه که هر وقت شما عکس پروفایلتون رو تغییر بدین توی تلفن اونا هم عکستون به روز رسانی میشه و اگه اونا هم عکسشون رو عوض کنن تلفن شما هم آپدیت میشه و عکس جدید اونا رو میتونیم ببینیم. اما بریم یه ترفند پنهان دیگه هم درباره نحوه ساختن گیف بهتون یاد بدم. وارد گالریتون میشین و از اونجا ویدیویی که میخوایم به گیف تبدیلش کنین رو انتخابش میکنیم. مثلا من همین ویدیوی موتور سواری رو انتخاب میکنم، روی این 3 نقطه میزنم و اوپنین ویدیو پلیر رو انتخاب میکنم. اینجا ویدیومون رو پوز میکنم و از اونجایی که میخوام به گیف تبدیلش کنم و انتخاب میکنم و بعدش روی این گیفی که این بالا هست کلیک میکنم. مدت زمانش رو اینجا میتونم تعیین کنم، کم و زیادش کنم. از این قسمت میتونم تندترش کنم یا اینکه اگه دوباره روش بزنم یه حالت اسلو موشن و کندی پیدا میکنه و اینم که حالت معمولیش هست و اگه روی سیو بزنم اونو به صورت گیف برام ذخیره میکنه. و حالا میتونید اونو به عنوان عکس پروفایلتون انتخاب کنید یا اینکه توی واتساپ برای دوستاتون بفرستین یا هر کاری دیگه‌ای که خواستین میتونید باهاش انجام بدین. ترفندهای مخفی زیادی هست و شرط می‌بندم که شما خیلی از اونها رو نمیدونین و بریم با یکی از کاربردی تریناش که فکر می‌کنم خیلی هم مورد استفادهتون باشه که قفل کردن آلبوم‌های گالریتون هست شروع کنیم. پس بریم اونها رو هم بهتون بگم. گالریمون رو باز می‌کنیم و روی این 3 تا خطی که هست کلیک می‌کنیم و وارد ستینگ میشیم. و اینجا اسکرول می‌کنیم به سمت پایین و روی About Gallery اگه من کلیک کنم روی این قسمت پایین نوشته که ورژن 15 نوشته، اگه چندین بار من کلیک کنم میبینیم که نوشت گالری قبلمون اینیبل شد و اگه من بیام تو صفحه قبلیمون الان اینجا یه گزینه گالری لبز اضافه شد. اینجا به اصطلاح آزمایشگاه گالری هست که گزینه‌های خیلی مختلفی بهمون میده و من میتونم روی این گزینه آلبوم اینتری لاک بزنم و اونو فعالش کنم و دیگه میتونم هر کدوم از آلبومامو که خواستم به راحتی دیگه قفل کنم. روی این 3 تا خط میزنم، برنامه‌هامون رو میبندم و مجدد اگه گالریمون رو باز کنم میتونم روی هر آلبومی که خواستم کلیک کنم و اگه روی این موری که هست بزنم اینجا گزینه لاک آلبوم برام اضافه شد و دیگه کسی نمیتونه به اون آلبوممون دسترسی داشته باشه و اینجا براش یه پینی میذاره. اگر هم واردش شیم و روی این 3 نقطه بزنیم میتونیم اونو آنلاکش کنیم تا از حالت قفلی در بیاد.
و حالا میتونید یه سری اسناد محرمانه یا عکسای ورزشی و هر موردی که خواستین رو به راحتی قفل کنین تا وقتی گوشیتون رو به کسی میدین دیگه به اونا دسترسی نداشته باشه و خیالتون راحت باشه. بریم 3 تا از پنهان ترین ترفندهای دیگر هم بهتون یاد بدم. خیلی خوب، بریم سراغ پنجمین ترفندمون. تقریبا همتون با این اج پنلمون آشنا هستین و میدونین اینجا یه پنل‌های خاصی میتونیم قرار بدیم. اگه من توی سرچمون سرچ کنم اج پنل و اینجا توی قسمت ستینگمون روش بزنم، میتونم وارد اج پنلمون شم و اینجا روی پنل اگه کلیک کنم میتونم پنل‌های خیلی مختلف و جذابی به اون قسمت پنلمون اضافه کنم، یا از قسمت گلکسی استور هم میتونم پنل‌های خیلی جالب و مجانی دانلود کنم. اینجا خودتون میتونید پنل‌ها رو مشاهده کنین و هر کدوم به کارتون میومد و دانلود کنین و ازش استفاده کنین. مثلا من این پنل ماشین حسابمون رو روش میزنم و میتونم به راحتی اونو دانلودش کنم. و بعد که اون دانلود شد میرم گزینه بک رو میزنم و اینجا مطمئن میشم که اون گزینه ماشین حسابمونم فعال هست و دیگه هر جایی از صفحمون که باشیم به راحتی میتونم به ماشین حسابمون دسترسی داشته باشم و مثلا مینویسم 25 منای 5 و اینجا میتونیم جوابش رو به راحتی و به سرعت ببینیم. هنوز کلی ترفند مخفی دیگه مونده و این ترفندی که میخوام بهتون بگم تو برنامه ماشین حساب پنهان شده و بریم بهتون نشون بدن. برنامه ماشین حسابمون رو باز میکنیم و روی این خط کشی که هست میزنیم. اینجا گزینه‌های مختلفی هست که میتونیم اونا رو به هم دیگه تبدیلش کنیم. برای قسمت طول هست، میتونیم به راحتی اینچ و مثلا مایلز و سانتیمتر رو به هم دیگه تبدیل کنیم. این قسمت تمپریچر یا دمامون هست. قسمت والیوم یا حجممون، مس یا جرممون میشه و اینجا دیتا رو داریم که باز میتونیم مثلا کیلوبایت و گیگابایت و ترابایت و هر چیزی که میخوایم رو به هم دیگه تبدیل کنیم. قسمت اسپیدمون هست و یه قسمت مورد علاقه من که مطمئنم خیلی هم ندیدین و باهاش آشناییت ندارین، تب تیپسمون هست. تو این تب تیپس مثلا میتونین خیلی کارهایی انجام بدین. اگه مثلا رفتین رستوران و هزینه‌تون مثلا 500,000 تومان شده، اینجا 500,000 تومان رو میزنین. اگه بخواین انعامی هم به کسی بدین اینجا وارد میکنین. مثلا من 10% هم میخوام انعام بدم، روی دان میزنم و اینجا تعداد نفرات رو تعیین میکنم. مثلا 5 نفر هستیم و اینجا سهم هر نفر رو برای من مینویسه. الان بعد 110,000 تومان هر نفر بده تا بتونیم هزینه رو پرداخت کنیم. مطمئنم شما این ترفند رو خیلی دوست دارین. وارد ستینگمون میشیم. از قسمت ادوانس فیوچرزمون روی اسکرین شات اند اسکرین ریکوردینگ من کلیک میکنم و اگه گزینه هاید استاتوس اند نویگیشن بار رو من بزنم، هر موقع که از صفحه موبایلمون اسکرین شات بگیریم قسمت نوار ابزار بالا و پایین رو به راحتی برامون حذف میکنه. من یه عکسمون رو باز میکنم و همونطور که میبینید الان نوار ابزار بالا و پایین رو برامون حذف کرد. مطمئنا اینو همتون میدونی که برای گرفتن اسکرین شات کافیه کلید پاور و کاهش صدا رو با هم دیگه بزنید. اما داخل ادوانس فیوچرزمون یه گزینه موشن اند جسچرز داریم که مخصوص حرکت‌ها و اشاره‌ها هست و اگه من این گزینه پالم سواب تو کپچر رو فعال کنم دیگه هر جایی از صفحه گوشیمون که باشیم به راحتی میتونیم با حرکات دستمون اسکرین شات بگیریم. من دستمو از سمت چپ میارم سمت راست و اسکرین شات گرفت برامون. این حرکت رو از سمت راست به چپ هم میتونم انجام بدم و میبینیم که برام اسکرین شات گرفت. اما یه راه مخفی دیگه هم برای گرفتن اسکرین شات وجود داره. اول شما باید برنامه گودلاک رو از استور گوشیتون دانلود کنین و اگه نتونستین هم دانلود کنین من لینکش رو توی کانال تلگرامم گذاشتم و به راحتی میتونین برنامه رو دانلودش کنین. بعد اینکه دانلود کردین روش میزنین تا این اپلیکیشنمون باز بشه و از تب لایف آپمون بعد رجیستر هم دانلود کنین و بعد وارد بک تب اکشن اگه من بشم میتونم اونو فعالش کنم و اینجا دوتا گزینه بهم میده که میتونم ازشون استفاده کنم. دابل تب که میشه 2 بار کلیک کردن پشت گوشیمون و اینجا میتونیم مثلا اونو روی
تیکن شیر اسکرین شات من قرار بدم و برای تریبل تبمونم مثلا میتونم یه اپلیکیشنی که باش زیاد کار دارم مثلا کامرامون رو قرار بدم. الان دیگه هر موقع شما به پشت گوشیتون 3 تا ضربه بزنین اون برنامه مورد علاقتون باز میشه و اگه 2 بارم ضربه بزنین به راحتی از صفحتون اسکرین شات میگیره و اینم به نظرم یه ترفند خیلی جالبه. برای ترفند شماره 10 اجازه بدین یه ترفند خیلی جالب درباره عکس‌ها بهتون یاد بدم. وقتی وارد گالریتون میشین اگه روی این 3 تا خط بزنیم یه گزینه شیر آلبوم اینجا میبینیم. من روش میزنم و اینجا میتونیم آلبوم‌های جدیدی اضافه کنیم. روی این به علاوه میزنم و مثلا اسمشو فرندز میذارم. اینجا میتونیم دوستامون رو انتخاب کنیم یا اون شیر لینکش رو برداریم. من روی لیدر میزنم و وقتی این آلبوممون تشکیل شد میرم داخلش و اینجا مثلا یه سری عکسای خودم و یا حالا هر عکسی که دوست دارین رو میتونین اینجا اضافه کنین. من روی دان میزنم تا این آلبوم رو برای من درست کرد و اگه روی این گزینه شیری که این بالا هست من بزنم میتونم اینجا دوستامو دعوت کنم یا یه لینک دعوتی براشون از این قسمت بفرستم. و تنها کاری که باید بکنین اینه که اونو با شخص دیگه‌ای که سامسونگ داره به اشتراک بذارین و کافیه اون روی اون لینک کلیک کنه تا به آلبوم شما دسترسی داشته باشه و اینجوری یه آلبوم مشترک دارین که هر کدومتون میتونین یه عکسی بهش اضافه کنین یا یه عکسی ازش کم کنین و به طور اتوماتیک برای طرف مقابلم این آلبوم به روز رسانی میشه. این هم یه امکانه به نظرم خیلی مفید و هیجان انگیز میتونه باشه. حالا که بحث عکس و عکس گرفتن شد میخوام بهتون یاد بدم چجوری سرعت شاتر دوربینتون هم میتونین زیادتر کنین. من اگر الان اینجا یه عکسی بخوام بگیرم میبینیم که پشت هم خیلی نمیگیره و یه فاصله زمانی داره. روی گزینه ستینگمون من کلیک میکنم و روی این گزینه اینتلیجنت اپتیمایزیشن میزنم و اینجا اگه روی گزینه مینیمم بذارم سرعت شاترمون خیلی بیشتر میشه. بذارین چند تا عملکرد مخفی سامسونگ هم بهتون یاد بدم. وارد ستینگمون میشیم و از اینجا اگه گزینه دیوایس کیرمون رو من بزنم قسمت انتهاییش یه گزینه دیاگنوستیک داره و اگه وارد فون دیاگنوستیک من بشم اینجا قسمت‌های مختلف گوشیمو میتونم مشاهده کنم، حالا یا به صورت تک تک یا از این گزینه تست آل میتونم همه قسمت‌ها رو تست کنم. مثلا من دکمه ها رو میزنم، اینجا بهم میگه که دکمه بالا رو بزن، دکمه پایین رو بزن و دکمه پاور رو، و اینجا بهم میگه که مشکلی نیست. یا مثلا میتونیم حسگر اثر انگشتمون رو اینجا تست کنیم و میبینیم که اونم مشکلی نداره و گزینه‌های مختلف رو اینجا میتونیم به راحتی شما تست کنیم. امیدوارم که هیچ وقت گوشیتون مشکل نداشته باشه و نیازی به تعمیر و سرویس هم نداشته باشه، ولی اگه احساس کردین یه مشکلی هم هست با استفاده از این ابزار میتونین تستای اولیه‌اش رو بگیرین و اگه دیدین اینجا مشکل داشت بعدش میتونین برای تعمیر و سرویسش اقدام کنین. توی قسمت دیوایس کیرمون یه گزینه دیگه هم داریم به نام اوتو اپتیمایزیشن و اگه من روش کلیک کنم اینجا میتونم یه ساعتی تنظیم کنم. مثلا من 2 روز تو هفته رو انتخاب کردم، ساعت 3 صبح که خوابم، یا اینکه میتونین روی استارت و نیدید رو بزنین و هر وقت گوشیتون رو استفاده نمی‌کردین خودش به صورت اتوماتیک گوشیتون رو ریستارت میکنه. این هم یه ویژگی مخفی بسیار مفیده که اگه اونو فعالش کنین وقتی از گوشیتون استفاده نمی‌کنین یا بر اساس اون تایمی که ست کردین به طور اتوماتیک گوشیتون ریستارت میشه و باعث میشه برنامه‌هاتون بسته بشه و گوشیتون به سرعت به کار خودش ادامه بده. پس حتما سعی کنین این گزینه رو هم فعالش کنین. من اول این ویدیو بهتون یاد دادم چجوری میتونین عکس پروفایلتون رو به صورت یک گیف تنظیم کنین. اگه وارد پروفایلتون بشین و اینجا روی QR کد بزنین، یه کد شخصی شما رو بهتون نشون میده، میتونین اون رو سیوش کنین یا با دوستاتون به اشتراکش بذارین یا حتی مثلا روی کارت ویزیتتون اونو چاپش کنین. من اینجا اونو پرینتش گرفتم. اگه دوستاتون با استفاده از این برنامه اسکن QR کد این کدتون رو
اسکن کنم، به راحتی همه مشخصاتی که شما توی پروفایلتون پر کرده بودین و اینجا میتونم ببینم. و این هم روی گوشی‌های اندروید کار میکنه، هم روی گوشی‌های آیفون. مثلا میتونین اونو ذخیره کنین و با ویجت گالری اونو روی صفحه گوشیتون قرار بدین تا هر جایی که خواستین به سرعت بتونین اونو به اشتراک بذارین و شمارتون رو به طرف مقابل بدین. وقتی با کسی تماس میگیرین و با هر برنامه‌ای که قابلیت تماس تصویری داره مثل واتساپ، سامسونگ یه ویژگی مخفی دیگه ای که اینجا داره، میتونین صفحتون رو پایین بکشین و اینجا روی گزینه ویدیو کال افکت اگه کلیک کنین اینجا 4 تا گزینه براتون میاره. میتونین روی مثلا بک‌گراند بزنین، اینجا قسمت پشتتون رو یه حالت ماتی میکنه، یا میتونین رنگ‌های مختلفی اینجا بذارین. گزینه‌های دیگه‌ش هم میتونین بررسی کنین و روی تصویرتون افکت‌های مورد نظرتون رو اعمال کنین. اینجا پوستتون یه مقداری صافتر میکنه، یا از اینجا میتونید یه مقدار رنگتون رو سردتر یا گرمتر و تیره‌تر و روشن‌تر بکنید. اما اگه نمیخواید با کسی تماس بگیرید، دوباره وارد ستینگمون میشیم و از گزینه ادوانس فیوچرزمون روی موشن اند جسچرز من کلیک میکنم و این گزینه میوت جسچرز رو فعالش میکنم. حالا هر کسی که با شما تماس بگیره و نمیخواستین جوابشو بدین یا اونو ریجکت کنین، به راحتی گوشیتون رو میتونین برگردونین و گوشیتون سایلنت میشه. یا حتی میتونین دستتون رو کامل روی صفحه نگه دارین و این کار سایلنت شدن رو انجام بدین. شما برای دسترسی سریع به تنظیمات سریعتون ابتدا باید یه بار انگشتتون از بالا به پایین بکشین و اگه مجددا این کارو کنین به همه مواردی که هست دسترسی پیدا میکنین. ولی اگه روی این گزینه مدادی که هست بزنین، از گزینه کویک ستینگتون اگه اینجا رو آن بکنین، دیگه وقتی از بالا سمت راست این کار رو انجام بدین کل پنلتون باز میشه و دیگه لازم نیست دوباره این کار رو انجام بدین. برای صفحه کلیدم میخوام بهتون 2 تا ترفند مخفی و بسیار جالب و یاد بدم. شما وقتی دارین تایپ میکنین میتونین روی این 3 نقطه بزنین و اینجا یه سری ویژگی های مختلفی برای صفحه کلید بهتون نشون میده و یکی از جالب تریناش این اکسترکت تکست هست. من مطمئن هستم که خیلیاتون اونو ندیده بودین. فرض کنیم مثلا یه متنی از روی کتاب یا صفحه کامپیوتر یا روی جعبه دارو مثلا میخواین برای یکی بفرستین. من مثلا میخوام عنوان این کتاب برای دوستم بفرستم، کافیه که دوربینم رو ببرم و اینجا بگیرم و میبینیم که خودش به صورت اتوماتیک عنوان کتاب برامون تایپ کرده و به راحتی میتونم اونو برای دوستم بفرستم. خیلی سریع بریم سراغ دومین ترفند مخفی کیبورد. توی حالت تایپمون اگه روی این گزینه ستینگی که هست من بزنم، روی تکست شورتکات کلیک میکنم و اینجا میتونیم برای یه سری از کلماتی که میخوایم یه سری شورتکاتی تعیین کنیم. مثلا من روی این به علاوه‌مون میزنم، اینجا مثلا میزنم ایمیل و اینجا آدرس ایمیلم رو وارد میکنم و حالا توی هر متنی که من دارم مینویسم اگه کلمه ایمیل رو تایپ کنم، اینجا می‌بینیم توی قسمت پیشنهاداش ایمیلمو به صورت کامل آورد و کافیه روش کلیک کنم تا ایمیلمو به صورت کامل برام بنویسه و به راحتی میتونم اونو برای هر کسی که میخوام بفرستم. یا مثلا برای ورود به سایت ها الان دیگه شما میتونید به جای تایپ کردن کل ایمیلتون کلمه ایمیل رو تایپ کنید و تو قسمت ساجستا ایمیلتون رو انتخاب کنید، یا حتی برای پسوردهای خیلی طولانیتون میتونید یه شورتکاتی درست کنید و ازش استفاده کنید. شما میتونید ویژگی‌های پنهان دیگه‌ای هم توی قسمت ستینگمون و از قسمت کانکشن اگه وارد بلوتوث بشیم ببینیم. من روی این 3 نقطه‌ای که هست میزنم و گزینه اولمون که برودکست ساوند هست رو روش کلیک میکنم. با استفاده از این گزینه سیگنال بلوتوث شما دیگه از همه بلندگوها و هدفونایی که هست پخش میشه. کافیه روی این استارت برودکستمون من کلیک کنم و روی هدفون یا هر چند تا بلندگویی که الان دستگاهم بهش بس هست صدام به صورت اتوماتیک و به صورت همزمان پخش میشه. اما اگه میخواین بلندگوهای خود سامسونگتون رو اینجوری ارتقا بدین و صداشو یکم بهتر کنین،
توی ستینگمون وارد ساوند اند ویبریشن من میشم و یکم اگه پایین تر برم اینجا گزینه ساوند کوالیتی اند افکتس رو میبینم و گزینه اولمون که دالبی اتموس هست و اگه من فعال کنم داخلش گزینه‌های مختلفی هم بهم میده. میتونم مثلا برای حالت فیلم یا موزیک یا وایسی که میخوام گوش بدم اونا رو قرار بدم و وقتی این حالت‌ها شما فعالش میکنین کیفیت و شدت صداتون به طور محسوسی بهتر میشه. و خیلی سریع بریم که 3 تا ترفند آخرم بهتون یاد بدم. موقع مکالمه ما معمولا این صفحه رو میبینیم و یه گزینه پنهانی که اینجا وجود داره میتونیم صفحه‌مون رو پایین بکشیم. گزینه مایک مود هست و میتونیم اون رو روی وایس فوکوس قرارش بدیم. و این کار باعث میشه یه جای پر سر صدا و شلوغی که هستین صدای پس زمینه رو به صورت اتوماتیک براتون حذف کنه و طرف مقابل هم صدای شما رو خیلی واضح‌تر و بهتر بشنوه. بریم سراغ دومین ترفند پنهان. مورد بعدیمون که درباره کامرامون هست و مطمئنم خیلیاتون نمیدونین اینه که اگه دوبار روی این دکمه پاورمون بزنم تا دوربینمون باز شه و از گزینه مور وارد بیکسبی ویژنمون بشم، روی این 3 نقطه‌ای که هست بزنم و وارد ستینگ بشم، این گزینه اولمون که اکسبیلیتی مود هست و فعالش کنم و مجدد وارد دوربینمون بشم. این پایین 4 تا گزینه بهم میده که خیلی امکانات جالبی هست، یه جورایی محیطمون رو برامون توصیف میکنه. مثلا از این مورد از این کتابی که هست من یه عکس میگیرم. A blue notebook with writing on it. و میبینیم که به قشنگی اونو توصیف کرد. حالا اگه من اینجا مثلا این موبایلمون رو قرار بدم و این هدفونمون هم بذاریم ببینیم آیا تشخیص میده. یه عکسی از اینا میگیرم. A cell phone and earbuds in a case. و میبینیم که به قشنگی اینو برامون تشخیص داد. حالا اگه روی این گزینه بزنیم Laptop, security camera. Tablet, security camera. میبینیم که برامون Post-it note. داره Post-it note. موارد رو تشخیص میده. Cell phone, security camera. من روی پوز میزنم و روی گزینه آخرش که تکست ریدر هستم من امتحانش کنم. اینجا مثلا همین کتابی که بود و میارم قرارش میدم و ببینیم که آیا میتونه کامل کلماتی که هست رو تشخیص بده. Pride and Prejudice, Oxford Bookworm 6, Jane Austen. و میبینیم که به قشنگی 3 تا مورد کلمه هایی که اینجا داریم و 3 تا خط رو برامون تشخیص داده و اونا رو برامون خوندش. و مورد آخری هم که هست رنگا رو برامون تشخیص میده و میتونین تستش کنید. Cyan, cyan, black, cyan, white, silver, dark pink. و بریم سراغ سومین و آخرین ترفندی که میخوام توی این ویدیو بهتون نشون بدم. وارد ستینگ میشم و از گزینه کانکشنمون وارد وای فایمون میشم. اینجا روی این 3 نقطه میزنم و اینتلیجنت وای فای رو انتخاب میکنم. اینجا اگه یه مقداری پایین تر بیام روی اینتلیجنت وای فای اگه من چند بار کلیک کنم میبینیم که نوشت لبمونم فعال شده. حالا اگه یکم پایین تر بیام اینجا روی گزینه آخرمون کلیک میکنم و میتونیم اینجا کانکتیویتی لبزمون رو مشاهده کنیم. اگر وارد اون بشین میتونید تعداد زیادی از آمارای وای فایتون مثل نوع اتصال و گزارش استفاده هاتون رو ببینید و به نظرم اینم میتونه براتون مفید باشه. تو این قسمت یه گزینه هوم وای فای هم داریم. اگه من روش بزنم اینجا وای فایمون رو انتخاب میکنم و اگه روی نکست بزنم اینجا میتونم ارتباط بین وای فای و گوشیمون رو چک کنم و ببینم توی چه حالتی قرار داره. حالا دیگه شما با 25 تا از پنهان‌ترین نکات و ترفندهای گوشی سامسونگتون آشنا شدین و میتونین ازش استفاده کنید. اگر از این ویدیوی منم خوشت اومده حتما اونو لایک کن، کانال منو سابسکرایب کن و اون زنگوله کنارش هم بزن تا از آموزش‌های بعدی که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که به تکنولوژی هم علاقه داره و گوشی سامسونگ داره حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیومون رو دیگه طولانیش نمی‌کنم تا ویدیوی بعدیمون. خدا نگهدار.